آقا پدر شوهرم برخلاف خانواده‌شون شناخت خوبی رو من داشتن. خدا شاهد من تو این 5 سال هیچ کمک نگرفتم. من همیشه رو پای خودم وایسادم، همیشه مستقل بودم، خودم سر کار رفتم. اول با ازدواج من و شوهرم مخالفت می‌کردن، مخصوصا مادر خدا بیامرزش. اصلا ما با هم ارتباطی نداشتیم. منم احساس خوشبختی می‌کردم و هیچ مشکلی هم نداشتم. ولی از اون روزی که این مشکل پیدا شده فکر می‌کنم دارن انتقام اون روزا رو می‌گیرن. خسته شدم حاج آقا. هر بار دارن یه مشتری میارن تو خونه بدون اینکه اصلا با من هماهنگ کنن. خونه خودمون رو دوست داریم مشتری بیاریم. خجالت بکش، بچهای برادرتن. بچهای برادر من، بچهای تو نیستن. بچهای برادرم هم ازت میگیریم. حاج آقا هر تهمتی که میخوان میزنن. به خدا من دیگه خسته شدم. تو 5 سالی که من بچه‌مو بزرگ می‌کردم یک بار به من زنگ نزدی. والا شماره‌تو نداشتین عزیزم. تو وقتی که با داداش ما ازدواج کردی اصلا نفسی گم و گور شدی. داداش منم پدر خدا بیامرزشون که زنده بود چندین بار گفت این خونه برای تو و بچه‌هاته. به خدا که من نمیخوام از کسی کمک بگیرم. الان که فهمیدی الان خونه رو نخواه. حاج آقا اگه بحث بچه‌ها نبود خدا شاهد خونه رو پت می‌کردم جلوشون. ولی انقدر به من تهمت زدن پاش وای میسم خونه رو میگیرم. تهمت زدن اما معلوم میشه من نمیتونی نمیذاری. حاج آقا من نمیتونم سختی بزرگ کنم. این 5 سال پدرم در اومده یک بار سراغ منو نگرفتن حاج آقا. خانواده شمری